بعضی از آدم‌ها تمام عمر تلاش میکنن که عوض بشن، اما عمیق‌ترین بخش وجودشون هیچ وقت تغییر نمیکنه. درود به شما که امروز هم چند دقیقه از شلوغی دنیا فاصله گرفتی تا با یکی از رازآلودترین غزل‌های حافظ با هم همسفر باشیم. امیدوارم هر آنچه این روزها دلت رو میون تردید و انتظار نگه داشته به روشنایی و آرامش ختم بشه. امروز قراره درباره موضوعی حرف بزنیم که شاید همه ما در برهه‌ای از زندگی با اون روبرو شدیم. اینکه آیا واقعاً باید خودمون رو شبیه خواسته های دیگران کنیم یا باید به حقیقتی که در اعماق وجودمون جریان داره وفادار بمونیم؟ و جالب اینجاست که پاسخ این سوال رو حافظ در یکی از عمیق‌ترین غزلهاش پنهون کرده. فضای این غزل فضای ایستادگی آرومه، نه شورش میبینیم، نه فریاد، نه اعتراض، بلکه انسانی رو میبینیم که بعد از سالها تجربه به شناختی عمیق از خودش رسیده. دیگه نمیخواد خودشو با کسی قضاوت کنه، مقایسه کنه، خودشو قانع کنه، نمیخواد ثابت کنه که حق با اونه، فقط میدونه که راه خودشو پیدا کرده و در تمام طول این غزل نوعی اطمینان درونی جریان داره. انگار کسی پس از عبور از طوفان‌های فراوون به ساحلی رسیده که دیگه امواج نمیتونه اونو از جا بکنه. محور اصلی این غزل وفاداری به حقیقت درونی. حافظ در اینجا از انسانی سخن میگه که حاضر نیست برای جلب رضایت دیگران روح خودشو انکار کنه. پس با این مقدمه‌ای که گفتم، اگر آماده ای من سکوت میکنم تا ورای تمام شلوغی‌های ذهنت بتونی تمرکز کنی، تصور کنی، تخیل کنی هر آنچه که در انتظار به دست آوردنش هستی. غزل 205 حافظ میگه: تا ز میخانه و می نام و نشان خواهد بود، سر ما خاک ره پیر مغان خواهد بود. حلقه پیر مغان از ازلم در گوش است، بر همانیم که بودیم و همان خواهد بود. بر سر تربت ما چون گذری همت خواه، که زیارتگه رندان جهان خواهد بود. برو ای زاهد خودبین که ز چشم من و تو، راز این پرده نهان است و نهان خواهد بود. ترک عاشق کش من مست برون رفت امروز، تا دگر خون که از دیده روان خواهد بود. چشمم آن دم که ز شوق تو نهد سر به لحد، تا دم صبح قیامت نگران خواهد بود. بخت حافظ گر از این گونه مدد خواهد کرد، زلف معشوق به دست دگران خواهد بود. بریم سراغ تعبیر و تفسیر و پیام و فال این 7 بیتی از حافظ شیرازی که ببینیم امروز کائنات در قامت کلام حافظ چه پیامی برامون داره. در بیت اوله که میگه تا زمانی که عشق و معرفت و شور زندگی وجود داشته باشه، من هم پیرو راهی خواهم بود که منو به حقیقت نزدیک میکنه. بیت درباره انتخاب آگاهانه مسیر زندگی. میخونه در زبان حافظ فقط محل نوشیدن نیست، اینو گفتیم همیشه، نماد رهایی از تظاهر و رسیدن به صداقت درونیه. بعضی افراد مسیرشون بر اساس ترس انتخاب میکنن، بعضی بر اساس توقع جامعه، اما برخی انسان‌ها بعد از شناخت خودشون تصمیم میگیرن به راهی وفادار بمونن که روحشون اونو پذیرفته. این وفاداری پیام نخست غزله.
حلقه پیر مغان از ازلم در گوش است، بر همانیم که بودیم و خواهد بود. میگه از آغاز سرنوشت به این مسیر تعلق داشتم و همچنان بر همون عهد باقی میمونم. توی زندگی مدرن خیلی از بحران‌های هویتی از اینجا آغاز میشه که انسان میخواد چیزی باشه که نیست، اما این بیت از کشف جوهر وجود داره حرف میزنه. هر انسانی در اعماق خودش ارزش‌ها، استعدادها و حقیقتی داره. وقتی اونو پیدا میکنه آرامش عجیبی به دست میاره. دیگه مجبور نیست هر روز نقاب تازه‌ای بزنه، هر روز با یک ماسک جدید بخواد زندگی کنه. بر سر تربت ما چون گذری همت خواه که زیارتگه رندان جهان خواهد بود. میگه اگه روزی از کنار آرامگاه من گذشتی دعایی کن، چون اینجا جای اهل دل خواهد بود. اینجا سخن از میراث انسانیه. یک سوالی توی ذهن مطرح میشه، این که بعد از ما چی باقی میمونه؟ ثروتمونه، اون شهرت و مقامی که داشتیم، یا اثری که بر دل آدم‌ها باقی گذاشتیم؟ انسان‌های بزرگ با ساختمون‌ها موندگار نمیشن، با تأثیری که روی روح دیگران میذارن موندگار میشن. و در بیت 4 که میگه برو ای زاهد خودبین که ز چشم من و تو راز این پرده نهان است و نهان خواهد بود. ترجمه روونش میگه کسی که فکر میکنی همه چیزو میدونی، این راز از فهم من و تو فراتره. یعنی چی؟ یعنی این که یکی از بزرگترین خطاهای انسان توهم دانایی. هرچی بیشتر رشد میکنیم بیشتر متوجه میشیم که جهان پیچیده تر از تصور ماست. این بیت دعوت به فروتنیه، دعوت به پذیرش این که همه چیزو نمیدونیم و همین پذیرش آغاز حکمته. ترک عاشق کش من مست برون رفت امروز، تا دگر خون که از دیده روان خواهد بود. میگه یار بیخبر از حال عاشق رفت و معلوم نیست این بار قراره چه کسی رو گرفتار اندوه کنه. زندگی همیشه مطابق خواسته ما پیش نمیره. گاهی چیزی رو دوست داریم و از دست میدیم، گاهی فرصتی میره، گاهی انسانی از ما دور میشه. اما درد از دست دادن بخشی از فرایند بلوغ عاطفیه. کسی که هرگز چیزی رو از دست نداده عمق عشق رو هم درک نمیکنه. چشمم دم که ز شوق تو نهد سر به لحد، تا دم صبح قیامت نگران خواهد بود. میگه حتی بعد از مرگم هم اشتیاق دیدار تو وجودم باقی میمونه. حالا یک لایه عمیق‌ترش یعنی چی؟ اینجا عشق از سطح احساس دیگه عبور میکنه، به معنای جهت زندگی تبدیل شده. هر انسانی به چیزی وابسته است که به زندگیش معنا میده. اگر معنا بزرگ باشه عمر کوتاه نمیتونه اونو به پایان برسونه و حتی میگه بعد از مرگم هم اون مسیر و خواسته من ادامه داره. و تو بیت آخر که میگه بخت حافظ گر از این گونه مدد خواهد کرد، زلف معشوقه به دست دگران خواهد بود. میگه اگه اوضاع به همین شکل ادامه پیدا کنه محبوبم نصیب بقیه میشه. و پایان غزل داره هشداری ظریف میده، میگه تنها عشق داشتن کافی نیست، تنها آرزو کردن کافی نیست، گاهی باید اقدام کرد. خیلی از فرصتهای زندگی نه به خاطر دشمنان بلکه به خاطر تعلل خودمون از دست میره. این بیت تلنگریه برای کسانی که مدام منتظر زمان مناسب هستن. ببینیم پیام کلی غزل چیه برامون. پیام مرکزی این غزل رو میشه در یک جمله خلاصه کرد و اون اینه که به حقیقت وجودت وفادار بمون، اما برای آرزوهات هم مسئولیتشو بپذیر و بازی رو ادامه بده. این غزل از یک سو داره درباره اصالت حرف میزنه،
اینکه خودت رو گم نکنی، اما از طرف دیگه هشدار میده که وفاداری به درون بدون عمل بیرونی کافی نیست. انسان باید هم خودش باشه و هم برای خواسته هاش حرکت کنه. توی نگاه اول به نظر میرسه غزل درباره عشق و میخونه است، اما یک کمی عمیق‌تر بهش نگاه کنیم میبینیم که تقریبا در تمام ابیات یک موضوع مشترک داره دیده میشه: ثبات درونی در برابر تغییرات بیرونی. محبوب میره، دنیا تغییر میکنه، مردم قضاوت میکنن، رازها پنهان میمونه، اما چیزی در مرکز وجود انسان باید ثابت باشه و اون شناخت خیشتنه. شاید راز واقعی غزل همین باشه: کسی که خودشو پیدا کرده حتی در میون طوفان هم گم نمیشه. اگر نیتی داشتی که دوست داری فال این غزلو بشنوی، این غزل امروز به سراغ تو اومده و احتمال داره در دوره‌ای از زندگی باشی که بین صداقت قلبت و صدای اطرافیانت گرفتار شده باشی. شاید تصمیمی مهم پیش روی تو باشه، شاید رابطه‌ای ذهنتو درگیر کرده، شاید مدت هاست احساس میکنی از مسیر واقعی خودت فاصله گرفتی. پیام این فال عجیبه، نمیگه عجله کن، نمیگه صبر کن. اول ازت میخواد با خودت صادق باشی، از خودت بپرسی اگر هیچ کس قرار نبود منو قضاوت کنه واقعا چه انتخابی میکردم. پاسخی که از اعماق وجودت میاد احتمالاً همون چیزیه که مدت هاست دنبالش میگردی. و یک هشدار هم توی این فال نهفته است: فرصت ها همیشه منتظر نمیمونه. اگر چیزی برات ارزشمنده فقط دوستش نداشته باش، برای رسیدن به اون قدمی بردار. این غزل از اون دست شعرهایی که آروم سخن میگه اما تأثیری عمیق به جا میذاره. در تمام ابیاتش یک پیام مشترک جریان داره: خودتو بشناس، به حقیقت وجودت وفادار بمون و اسیر زندگی نباش. و پیش از اون که فرصت ها از کنار تو عبور کنن، مسئولیت انتخاب تو بپذیر. شاید به همین دلیله که شعر حافظ بعد از قرنها هنوز زنده است، چون درباره انسان سخن میگه و انسان با همه تغییرات زمانه همچنان همون پرسش های قدیمی رو در دل داره. و این بود پیام امروز. اگر میون این حرفا جمله‌ای بود که احساس کردی مستقیما با بخشی از زندگی امروزت حرف میزنه، احتمالاً افراد دیگری هم هستن که به شنیدن اون نیاز دارن. این کانال بدون اسپانسر و بدون حامی مالی کار خودشو پیش میبره و تنها چیزی که ادامه این مسیر رو برای من ممکن کرده همراهی کسانیه که به نگاه عمیق حافظ به زندگی باور دارن. خوندن تجربه ها و برداشت های شما در بخش کامنت مسیر این مجموعه رو شکل میده و چه زیباست که در میون این همه هیاهوی دنیا هنوز کلام حافظ میتونه چراغی باشه برای لحظه هایی که به دنبال فهمیدن خودمون هستیم. آرزو میکنم دلت همیشه آروم باشه، راهت روشن بمونه و هر چیزی که امروز قلبت براش دعا میکنه اگر خیرت در اون باشه با بهترین شکل ممکن به زندگیت وارد بشه. تا دیداری دیگه و غزلی دیگه و راز دیگه از حافظ همراه شما باقی میمونم. پوینده باشی و پایدار.